سلام دوستان عزیز، به چینل فاینیست تیوب خوش آمدید. لطفاً ویدیوهای ما را تا به آخر تماشا نموده و چینل ما را سابسکرایب نمایید. موضوع این بار ما در رابطه به این است که چرا انسان عطسه میزند. عطسه پاسخ بینی به حساسیت یا تحریک است و کسانی که زیاد عطسه میکنند بیش از دیگران به مواد معلق در هوا حساسیت نشان میدهند و با عطسه کردن میخواهند این مواد را از بینی خارج کنند. افرادی که خیلی مستعد آلرژی هستند عطسه میکنند. آلرژیزاهای عطسه‌آور عبارتند از گرده گل، علف، کپک، حیوانات خانگی و گرد و غبار. شایع‌ترین مواد تحریک کننده دود و عطر هستند. سرماخوردگی و عفونت دستگاه تنفس فوقانی هم همراه با علائم دیگر ایجاد عطسه میکنند. تغییر سریع دمای هوا مثل وارد شدن به یک اتاق خنک در یک بعد از ظهر گرم نیز عطسه‌آور است. مادران آبستن هم در اثر تغییرات هورمونی دچار عطسه و گرفتگی بینی میشوند که این حالت التهاب آبستنی بینی نام دارد. برخی افراد نیز در برابر نور شدید عطسه میکنند. راه تشخیص علت عطسه اندازه گرفتن دمای بدن است. اگر تب ندارید ولی بینیتان میخارد، آلرژی دارید، زیرا گاهی میکروب خطرناکی وارد بدن انسان می شود و خداوند آن میکروب را از راه عطسه کردن که سرعتش حدود 300 کیلومتر در ساعت است از بدن خارج می کند. روایتی از امام زمان اجل الله تعالی فرجه شریف است که می گوید عطسه علامت عافیت است و مرگ ناگهانی یعنی سکته را تا 3 روز از انسان دور می نماید. تشکر از اینکه ویدیوی ما را تا آخر تماشا نمودید. لطفاً چینل ما را سابسکرایب نموده و زنگوله را فشار دهید.